سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و ممنون از اینکه 3D CG Tour رو دنبال میکنید و مرسی بابت لایک و کامنتاتون. خب توی ویدیو قبلیه با همدیگه رسیده بودیم به اونجایی که بحث تعلیق و حرکت فنری کمک فنرها و وایبریشنی که چرخ‌ها میتونن تو دست انداز داشته باشن رو درست کنیم و براتون توضیح دادم که اینا رو برای هر چرخی باید ایندیویژوالی سوا انجام بدیم. خب اومدیم این فلش رو با هم دیگه ساختیم و جایگذاری رو انجام دادیم، پیوت پوینتاش هم زدیم. الان اونجاییه که دیگه باید بیایم کانکشن های اینها رو با هم برقرار کنیم که این یه نکته خیلی مهمی توش هست. حالا برای این کار چیکار کنیم؟ ببینید الان این چرخ ها کل تشکیلاتشون به این وصله و این دایره ها هم به این وصله. اگر من بخوام دایره رو به فلش پرنت کنم، پس کل کانکشن ها از بین میره. رینگ ها رو بخوام به این پرنت کنم، کانکشن ها با هم میره، یعنی اصلا همه چی نابود میشه. ولی اگر بگیم که دایره تابعی بر این فلش باشه، قضیه اینجا خیلی خیلی فرق خواهد کرد. یعنی اینجا قصه‌مون فرق میکنه، به خاطر اینکه میگه آقا من هر جا برم، من این فلش میگه من هر جا برم شما هم با من خواهی اومد. این نکته مهمیه دیگه. من اینو بگیرم و حتما اسکوزاری کنید چون داستان میشیم برای اینجور کارا. میام اینجا میگم فرانت لفت، اگه اشتباه نکنم دارم درست میزنم دیگه. اینو بگیرم، آره اینم فرانت لفته، میزنم فرانت لفت ساسپنشن مثلا بزنیم، همون سیستم تعلیق و فنربندی و اینا میشه. این یکی رو میگیرم، این یکی رو میزنم فرانت رایت FR، اینم اوکیه. پشتیه رو میگیرم، بیایم اینجا یه کنترل وی بزنیم، این میشه ریل رایت، یکی هم میشه rear left. این از اسکوزاری ها. حالا دایره رو میگیرم، میام توی کانسترینا یه کپی لوکیشن میدم و میام انتخاب میکنم. ببینید FL ساسپنشن، این اسکوزاری ها خیلی کمک میکنه. جابجا شده. خب میگید که سریع بریم مثلا پیوت پوینت ها یا اوریجیناش رو درست کنیم. نه، باید بهش بگیم تو کدوم محور. ما الان با وای که کاری نداریم، با ایکس هم کاری نداریم، میخوایم فقط نسبت به زد ها بالا پایین بره. سیستم ساسپنشنش رو میخوایم درست کنیم دیگه، به نمیدونم عقب و جلو رفتنش که کاری نداریم، فقط بالا پایین. خب چون که فقط با زد ها کار داریم، همه آنلاک، فقط لوکیشن زد، یعنی من هیچ جایی هر جا موس رو ببرم، روتیت که اصلا کار نمیکنه، اسکیل که اصلا کار نمیکنه، هر جایی مثلا ببرم این فقط تو زدا داره جابجا میشه. این میشه روشش. اما موضوع اینجاست اگه این بره فلش میمونه. خب اینو که به این پرنت کنیم کانکشن قبلی از بین میره. پس چیکار کنیم؟ حالا میگم این فلشه چایلد کنترلر اصلیم باشه و این هم باید همه یه چیزاش فعال باشه. نگاه کنید، یعنی مثلا بهش میگیم که آقا شما توی وای بیا جلو، حالا این وسط ها لرزش هم اگر داشته باشی، پس این میشه روال کارمون. بریم و سریع این کار رو انجام بدیم. بیام کپی لوکیشن، بعد وای و ایکسش رو همینجا خاموش بکنید، اوریجیناش رو درست بکنید و سریع اینو لینک کنید، تست بگیرید. حالا که اوکی شد، اولا که من آلفا چیزش رو دلتاش رو ریست کنم. حالا همه آنلاک، همه لاک، فقط لوکیشن زد آنلاک. اینا رو تست کنید و میام چایلد آف این تست بگیرید، حتما تست بگیرید. حله. خیلی خوب، بیام این طرف دوباره این انتخاب میکنم، میرم کپی لوکیشن، این دوتا خاموش، اینا رو سریع ردیف کنیم، بیایم بهش بگیم آقا به این باید لینک بشی، بعد اینو انتخاب کنیم، همش صفر، فریز، اوکیه. چایلد آف بیس کنترل هم تست بگیرید، جی روی محور وای و وایبریشن سر جاش. پس
همه چی درست. برم سراغ این پشت سریه، این رو هم بر اساس دلتا فریزش میکنم. دایره رو اول بگیم کپی لوکیشن، اینا خاموش. خیلی سریع این کار رو انجام میشه دیگه. اینم بهش لینک میکنم. من اینو اشتباه زدم، باید اینو بزنم. بیس کنترل همو زدم. حالا ساسپنشنم چایلد آف بیس کنترل تموم شد. به همین صورت G رو محور Y هر کدوم لرزش خودشونو دارن. پس با همدیگه تونستیم این در واقع ریلیشنشیپ برای لرزش چرخ‌ها و بحث ساسپنشن رو هم به همین راحتی درستش بکنیم. یعنی اینقدر اگر که درک بکنید موضوع رو و بدونید که کانسترین‌ها رو چجوری باید استفاده بکنید، اینقدر همه چیز میتونه براتون سریع پیش بره. خب این کارم انجام شد. حالا میمونه اون مسئله روتیشنه که اول ویدیوی قبل روش کار کرده بودیم که گفتیم آقا این حول زدا به چرخه و نمیدونم یه سری داستان و اینا داشتیم. باید بریم سراغ اون دیگه. اون بعد الان ردیفش بکنیم. خب ببینید برای این کار یه کنترلری باید باشه که همزمان اگه فرمون مثلا پیچیدش به این طرف، لاستیک بیاد بیرون، لاستیک بیاره به سمت داخل که این حرکت رو انجام بدیم. یه چیز رو یادتون باشه، من این اشیاء رو دیدم. مثلا افراد میان و این کنترلرها رو نگاه میدارن، نسبت به زدا میچرخونن و میگن ای آقا این میره تو بدنه، کار خراب شده. حواستون باشه هر چرخی جداگونه پیوت پوینتش رو تعیین کردید. پس اینطوری نیستش بگیم آقا این نه اون کاملا غلطه. حواستون باشه اینا شما رو به اشتباه نندازه. خب برای این کار یه دونه از اینا قبلا گفتم که اینا بازم به دردمون میخورن. بیام اینجا از مرکز مثلا کرسر رو بندازم اینجا و نسخه کپی شده رو بهش بگم که کنترل شیفت و اس سلکشن تو کرسر، از این برم 90 درجه روتیتش میکنم، اینم از این طرف روتیتش میکنم. بعد یه فریز فعلا بزنیم، جی رو زدا بیارمش بالا. بعد اینم یه ذره جمع و جورش کنیم. حالا برای این کار باید چه حرکتی انجام بدیم؟ ببینید میخوایم بگیم این فلش از این موقعیت که الان موقعیت صفرشه، اوریجینش رو بندازم مرکز، بر اساس دلتا فریزش میکنم. اینم بزنیم که خیالمون راحت بشه. بعد بهش حتما اس بدید. اینجا من تازه یه چیزی رو یادم رفت، باید کلمه میبینید CR رو پشتش نوشتم، اینا رو هم باید بنویسم که بعدا اینا توی انیمیت برای سرچ کردن خیلی کمکمون میکنه. اینم یه لحظه الان یهو یادم افتاد که این کارو نکردیم. اینم بزنم. خیلی خواستم اون موقع بگم که براش اسم گذاری کنیم. اینو انتخاب میکنم 2 تا 0 و بیایم مثلا اسمشو بذاریم مثلا بذاریم wheels rotation control. خب این پس اسمش، موقعیتش هم که فیکس کردیم، همه چی اوکی شد. حالا باید کانکشن بینشون درست بکنیم. خب ببینید میخوایم بگیم آقا شما اگه به این سمت رفتی چرخ به چرخه به سمت بیرون. خب این سمت چقدر؟ n رو بزنم مثلا تهش رو تا اینجا بگیرم، عددش 0.2، یعنی میخوام بگم بین منفی 0.2 و مثبت 0.2 به چپ و راست که رفتی اینها هم
مثلا 25 درجه به داخل 15 درجه به 25 درجه به خارج 15 تا به داخل روتیت بشن. خب چرخا کلا تمام لوازمش در کنترل اینه. پس این کانکشن باید بین این دوتا انجام بشه، کنترلرهای لاستیکام چرخامون و این یکی. خب این انتخابش میکنم و میام اینجا. از اینجا قراره چی بشه؟ ببینید جابجایی با روتیشن، یعنی وقتی دو تا اتریبیوت اصلا از دنیاهای مختلفن سریع میریم ترانسفورمیشن، یعنی لوکیشن یا آبجکت با روتیشن یا آبجکت اینجوری ترانسفورمیشن میشه. خب میام سراغ ترانسفورمیشن. اگر اینا گیجتون میکنن میتونید قبلی ها رو ببندیدشون که دیگه اصلا نبیندشون، چون گیج کننده میتونه باشه. خب میگیرم و میام میگم آقا روتیشن کنترلمو بگیر، میذارم روی لوکال اسپیس، چون قرار نیست به صورت سایکلز عمل بکنه اکستراپولیت رو روشن نمی کنم، این قرار توی بازه حرکت بکنه. خب map from که میشه این آبجکتم و map to میشه تارگتم. خب میخوام بهش بگم که این رفرنسم توی محور ایکسا قرمز نگاه بکنید در این جهت، توی ایکسا بین -2 تا -2 حرکت کنه. پس لوکیشن ایکسا -2 و 2. خب حالا میگم وقتی که این توی ایکسا جابجا شد روتیشن هول زد ها تابع ایکس رفرنس، پس اینجا رو میگم ایکس رفرنس. حالا بهش میگم مثلا بین مینیموم، البته فکر کنم اینو باید 25 15 بذاریم تست کنیم دیگه، 25 تا -15 ببینیم چی بهمون میده. خب اینو میگیرم و میبینید به همین راحتی. خب این یکی هم با هم دیگه چک کنیم، اینو که هنوز نزدیم دیگه، پس باید بیایم این کارم رو این یکی هم انجام بدیم. ولی این به همین راحتی انجام شد، اصلا به داخل اومده، یه وایبریشن هم بهش میدید. پس انقدر راحته، اگه درکش بکنید واقعا انقدر راحته. خب یه کار بیایم این طرف انجام بدیم. دوباره این انتخاب میکنم، اینا رو ببندید، بیایم اینجا توی ترانسفورمیشن، اولا که بگیم جفتشون روی لوکال اوریجینشون باشن و کانکت بشه به روتیشن CR هم map from map to قرار شد بین عددش رو فکر کنم باید ریورس کنیم. حالا ببینیم -2 تا 2 رو میزنم، روتیشنش تابع x ها، مینیموم -15 تا 25. ببینیم چجوری در میادش دیگه. این رو موقعیت صفرشه. ببینید الان این ایراد بود. نگاه کنید چرخا دارن این مثلا الان جفتشون به بیرونه. این همون جایی بود که گفتم عددا رو احتمالاً باید ریورس بکنیم. منظورم دقیقاً همین بودش. اینو بزنم، بیام اینجا، اینو بهش بگیم 25 تا -15. خب حالا چک بکنیم، جفتشون با هم به بیرون و جفتشون با هم، ببخشید آره دیگه، جفتشون راست جفتشون چپ. از بالا فکر کنم راحت تر میتونیم ببینیم. به نظرم 25 و 15 کفایت میکنه. حالا اگر خواستید عدد رو بیشتر بکنید دست خودتونه، مسئله‌ای نداره. خب حالا که کار با این تمومه عملا صفرش بکنیم برای سر جاش دیگه. به همین راحتی این کار انجام دادیم، خیلی راحت. حالا اگر این داره حرکت میکنه اینم باید باهاشون بره دیگه. پس دوباره اینو میگیرم، یه چایلد آب میزنم، میگم آقا برو وصلشو به این بیس کنترلر رو همه محورها، یعنی هر جا رفتی این چرخا بتوانند چپ و راست بروند، وایبریشن هاشون سر جاش باشه. این میشه واقعا سیستم های با کیفیت و خوب برای انیمیت، برای ریگ ماشین و خیلی کمکتون میکنه. خب پس این کارم با هم دیگه اینجا انجام دادیم و موفق شدیم ردیفش بکنیم. فقط یادتون باشه این الان صرفا تو ایکسا قراره جابجا بشه، پس همه لاک فقط ایکسا آن لاک. نگاه کنید من موسو هر جا ببرم این فقط داره روی ایکسا جابجا میشه. اینو حواسمون باشه دیگه که برامون دردسر بعداً درست نکنه.
خب 2 تا کار دیگه باید انجام بدیم که بحث دیگه چرخامون رو تمومش بکنیم و بریم توی حالا ویدیوهای بعدی برسیم به قسمت‌های بعدی این ماشینه. یکیش اینه که جفتشون تو حوزه لیمیتیشن هن، لیمیت باید بکنیم حرکت رو. یکیشون اینه، یعنی که مثلا این قراره تا کجا راه بره، ما باید یه بازه‌ای بذاریم دیگه، بگیم تا اینجا اومده دیگه بسه، دیگه اونورتر نرو، یا از اون طرف. این کارو باهاش آشنایید، قبلا در مورد لیمیت کردن تو لوکیشن، روتیشن و اسکیل با هم حرف زدیم. خب پس خیلی راحت این یه چایلاوی شده که میبندمش، انتخابش میکنم، میام اینجا لیمیت لوکیشن، موقعیتش رو میخوایم لیمیت کنیم و میام اینجا میگم توی x ها بر اساس لوکال اسپیسش از مینیموم -2 بود دیگه تا 2 شما لیمیت شو، یعنی ببین دیگه از این ورتر نمیاد و ماکسیمام حرکت چرخ هم هست. این کار رو برای انیماتور به شدت آسون میکنه، یعنی انقدر قضیه راحت میشه براتون ها. تموم شد، اینو لیمیت کردیم و به همین راحتی حرکت چرخمون تموم شد. قدم بعدی که من اون موقع میتونستم انجام بدم ولی گفتم بحث لیمیتیشن ها رو بذاریم آخر سر، اینه که اینم همینه، این که نمیتونه تا آسمون بره و به زمین برسه، اینم باید براش محدودیتی تعریف کنیم که آقا این در چقدر باید بیاد با این چقدر تکون بخوره. خب اینجا نگاه بکنید، مثلا نهایت بیاید براش یه عدد در نظر بگیرید، مثلا چه میدونم میگم آقا نهایتا این به اندازه 0.03 -0.03 به پایین بیاد، از اون طرف 0.03 هم به بالا بره. این چرا در حد صدم هاست؟ به خاطر اینکه و هزارم هاست، به خاطر اینکه واحدمون متر ها، اینو در نظر داشته باشیم. خب پس بین مثلا -3000 و -3000 بیایم اینم لیمیت کنیم، ببینیم نتیجهش چجوری در میادش. ببندمش چایلاو رو، بیام اینجا برم توی لیمیت لوکیشن، روی زد هاست این یکی و اینجا عدد بدیم -0.03 و 0.03. اینجا اون ایشویه که میتونه براتون ایجاد بشه، یعنی ما اینجا یه عددی رو گرفتیم به نظرمون درسته، اما میدید مشکل کجاست؟ ما ماشین رو ببینید بالاتر از این خط گرفتیم. خب حالا اگه بیام روی لوکال اسپیس بذارم اتفاق خاصی نمیفته، ما رفتیم زمین بردیم اون بالا و این داره همه چیز بر اساس این تعیین میکنه. اگه کل اینا رو بیارم پایین مشکل رفعه ها، ولی بیاید و فعلا این کار نکنیم، دست آخر این لیمیتیشن رو اصلاح خواهم کرد، چون الان باید همه قطعات کلا کار ریگشون انجام بشه، کانکت بشن به این کنترلر رو بیارم رو خط بذارم و این 4 تا چرخ استثناً بر اساس زد ها باید لیمیت بشن. اونجا عدد لیمیت هم دقیقاً همین -300 و -300. الان در حال حاضر باید عدد دیگری براش پیدا بکنم. خب میام اینجا نگاه کنید، این داره میگه آقا شما روی 1 باش، ببینیم چجوری در میاد. 1 - 0 اینجا بزنم 1 - 13، اینو بیاریم یه ذره 0 بذارم روی مثلا 2 3 دهم. خب این داره روی 6 دهم میره، اینم بذارم روی 5 دهم برای زیاده، مثلا بذاریم روی بیادش روی 60 و رو بین 5 دهم و 6 دهم بذارم. اینجوری بریم به نظرم بهتره. خب الان چه اتفاقی برای این میفته؟ عددش رو باید جابجا بکنیم تا تنظیم بشه. الان تو این بازه این قفله، یا من اینو جابجاش بکنم ببینم که چی میتونیم این درستش کنیم. خب یه عددی برای مینیمم نزدیک به 0 میدم، مثلا -0.05 تا 6 دهم. یه بازه اینطوری رو براش تعریف بکنیم، اینم رو 0 بذارم، الان ببینیم چجوریه. تموم شد.
یعنی راحت میتونیم، حالا این اگه روی 0.02 بذارم فکر کنم حتی پایین اومدنش محدودترم میشه. الان این اوکیه، این میتونه واقعا اون حالت وایبریشن نشون بده. اگر خواستیم بیشترش بکنیم، دیدید که مثلا اینو میذارم روی 0.05 که بیشتر بتونه تکون بخوره. پس به همین راحتی اینم تونستیم اوکیش بکنیم. پس عدد طلایی‌ها رو به دست آوردیم دیگه، -5000 و 6 دهم. خب اینم بگیرم، بیایم یه لوکیشن لیمیت لوکیشن بهش بدیم، زد ها، اینم که قرار شد بذاریم رو لوکال اسپیس، -0.05 تا 6 دهم. تست رو بزنیم. این یه ذره زیاده، ببینم خطای کار کجاست. خب فکر کنم این چون این جهته باید عدد رو ریورس کنیم، ببینم درسته یا نه. خب ریتم حرکتیش می‌ذاریم 6 دهم. حرکت زیاده، 0.02. خب مشکل داره از این میگیره. یه حرکت دیگه بکنیم، اینو میذارم 6 دهم، اینو بذاریم 0.05. ببینیم با این قضیه خب اینو باید عددش رو، عدد طلایی‌ها رو پیدا کنیم. تو لیمیت کردنه این قضیه رو همیشه بر اساس لوکال داریم دیگه. اگه نسبت به ورد بگیرم، نه به نظرم رو همین لوکال اسپیس باشیم جوابه. یه نکته میمونه، افکت ترانسفورم رو بزنیم. خب اگه اینو منفیش بکنیم فکر کنم دیگه الان اوکیه. همه اینا رو لاک کنم، زد و آزاد بذارم، اینم تموم شد. بله، پس این طرفی ها باید -506 باشه و حتما افکت ترانسفورم رو باید روشن کنیم. من اونو فراموش کردم بزنم. اینم -5 بوده. من فکر میکردم که، یعنی حواسم نبود که اینم مثبت 5000 بوده. پس اوکیه، اصلا همه این گیری که خورده بودیم به خاطر اون افکته بود. بیایم اینم بزنیم سریع، یه دونه لیمیت لوکیشن لوکال افکت، این شد 0.05 منفی. دوباره اشتباه نکنم، من بذاریم به 6 دهم. تستمون رو بگیریم. بله، همه اینا لاک، این یکی آزاد. بیام اینجا، اینم آخرین چرخ دیگه، لیمیت لوکیشن. اینم از این دارم انتخاب کنم، -0.05. اینم بذاریم به 6 دهم و اینم انجام شد. تمام. همین راحتی تونستیم اینا رو ردیف کنیم. حالا یه تستی بزنم. این رو محور وای میارم جلو، داره جواب میده. اینها ایندیویژوالی وایبریشنشون رو دارن. و این هم داره کار خودشو انجام میده. عالی شد. یعنی همه موارد اونطوری که باید عمل کرده شد. در نهایت موفق شدیم که این کار رو روی این ماشین انجام بدیم. میتونه جالب باشه این قضیه. خب روی این ویدیو هم موفق شدیم که این کار رو انجام بدیم و میتونم بگم که به صورت جنرال اون موارد لازم برای ریگ چرخ‌ها تموم شده است. حالا امکان داره در کارهای مختلف آپشن‌های مختلف باشه، ولی اینها اون جنرالایی که واقعا اگر تو کارها باشه کار رو واقعی میکنه. جابجایی همه با همدیگه، وایبریشن‌ها، محدودیت روتیت شدن چرخ‌های جلویی و خلاصه موفق شدیم که این کار رو انجام بدیم. امیدوارم که براتون خسته کننده نبوده باشه و مفید بوده باشه. لطفاً لایک و سابسکرایب و معرفی به دوستان یادتون نره و تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.